کار به جایی رسید که مثلا تو سن 23 سالگی جوانترین دانشجوی دکترای حسابداری بودم که اصلا چی شد که بنده معلم شدم و توی مجموعه آموزشی روز ما داریم چی کار میکنیم و به چه چیز ارزشمندی رسیدم که دوست دارم شما هم بهش برسید. گفتم آقا من فقط چی میخوام؟ فاینانشیال فریدام، آزادی مالی. هر چقدر بورس کشیدم بیرون رفتم دارای فیزیکی خریدم اشتباه کردم. یعنی طبق این سیستم معاملاتی شما 2 برابر تورم میتونی بازدهی کسب کنی. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. در این ویدئوی آموزشی میخوام خدمت شما دلی، برادرانه، صادقانه و خالصانه یه سری اطلاعات جالبی رو عرض بکنم که اصلا چی شد که بنده معلم شدم و توی مجموعه آموزشی روز ما داریم چی کار میکنیم و به چه چیز ارزشمندی رسیدم که دوست دارم شما هم بهش برسید. بنده در دوران نوجوانی بسیار شیطون بودم. نه اهل آموزش بودم، نه اهل یادگیری بودم، نه اهل مطالعه کتاب بودم. بسیار شیطون بودم. پدر و مادرم هر دو حسابدار بودند و هستند و خواهند بود. گفتن بردیا تو خیلی پسر شیطونی هستی و درس هم نمیخونیم، بیا برو دیپلم حسابداری تو بگیر که ما اونجا کمکت بکنیم و بعد دیگه برو جذب بازار کار بشو، احتمالاً هم کار گیره. نه، خانواده ناامید بود خیلی، چون میدونست من خیلی شیطونم، اهل درس خوندن و اینا هم نبودم. تا اینکه من رفتم هنرستان، حسابداری رو مطالعه کردم و دیدم چقدر علاقه دارم به این رشته. اینقدر علاقه من شدم که تونستم رتبه 2 رقمی بیارم و سراسری قبول بشم تو تهران، دانشگاه حسابداری سرسری. خانواده خیلی خوشحال شدن، خانواده خیلی برای من زحمت کشیدن، هم پدرم هم مادرم واقعا معلمان و اساتید درجه 1 که در کشور وجود دارن رو محبت داشتن و بنده افتخار شاگردی خدمتشون داشتم. این شد که من لیسانس حسابداریمو گرفتم، فوق لیسانس حسابداریمو گرفتم، فوق دیپلم بودم، لیسانس گرفتم، فوق لیسانس تا دکترا هم رفتم. خیلی علاقه‌مند شدم، یهو از این رو به اون رو شدم. علاقه‌مند بودم که به رشته حسابداری و عاشق این بودم مدیر مالی بشم. میگفتم من پدرم مدیر مالی بوده، مادرم مدیر مالی بوده، من دوست دارم مدیر مالی بشم. وقتی دیگه اصلا از این رو به اون رو شدم. یعنی از 16 سالگیم 17 سالگیم یک مرتبه کار به جایی رسید که مثلا تو سن 23 سالگی جوانترین دانشجوی دکترای حسابداری بودم تو دانشگاه علامه و مدیر مالی هم بودم، معاون مالی اداری در یک جای دیگه بودم و وحشتناک کار میکردم. ساعت 5 صبح میرفتم تا ساعت 11 شب کار میکردم و خیلی علاقه داشتم. این دفتر دستک و ماشین خوب و ملک مصرفیمو خریدم، یه ماشین مورد علاقه هم خریدم و عاشق کارم شدم. یه مدت گذشت خسته شدم، گفتم عجب اشتباهی کردیم ما اومدیم حسابداری، اصلا چه کاریه. یعنی توی برهه‌ای میگن مثلا شغل از پدر به پسر منتقل میشه، پسر به نوه منتقل میشه و این مشاغل مثلا طرف خاندان طرف همین شغل رو داره. این داستان ما هم همین شد. ما هم شغلمون انگار که خاندانی بود، یعنی انگار پدر رسید و پدر بزرگ رسید و پدر بزرگ پدر بزرگ رسیده بود و اینها. من واقعا یه جا وایسادم اینو گفتم من میخوام تغییرش بدم. من درآمدم خیلی خوبه، مدیر شدم، نوجوانم، میز خیلی خوب دارم، اتاق خیلی خوب دارم، پرسنل خیلی خوب دارم، تیم مالی خیلی خوب دارم و درآمد خیلی خوبی هم دارم و با اون سرمایه گذاری دوست داشتم رسیدم، ماشین و خونه و اینا رو خریدم. و بالاخره هر نوجوانی در ابتدای نوجوانی یه سری مالی چیزا رو دوست داره دیگه، مال دنیا رو دوست داره، لپتاپ بخری، موبایل بخری، لباس شیک بخری و نمیدونم از این کارا. همه این کارهایی که به اصطلاح هر کسی دوست داره من انجام دادم، ولی دیدم که همه چیم خوبه ولی لذت نمیبرم. پا شدم رفتم پیش روانشناس با اینکه شما بدونید که بنده کتابای روانشناسی میخوندم دیگه. از 16 17 سالگی متحول شدم، شروع کردم به کتاب خوندم، دانشم به دانجا رسید. همین بدانم که نادانم. نجوم خوندم، روانشناسی خوندم، فلسفه خوندم، منطق خوندم، تاریخ خوندم، رمان خوندم. اصلا عجیب غریب مطالعه افزایش پیدا کرد. کل اتاقم رو سفارش دادم، کتابخونه سفارشی ساختن چون اصلا جا نمیشد اون کتابخونه توی اتاق من. چوبا رو آوردن توی اتاق، کتابخونه رو دور تا دور اتاقم و تمام کتابخونه درست کردم. هر هفته یه دونه کتاب میخوندم، هر روز برای حسابداری میخوندم و برای کنکور میخوندم، مطالعه آزادم داشتم. فهمیدم خیلی نادونم، خیلی میخوندم. روانشناسی هم علاقه داشتم، اعتقاد داشتم کسی میخواد تو این دنیا موفق بشه باید روانشناس قابلی باشه.
خودش رو بشناسه و اون نقاط منفی خودش کار بکنه و حسابی تغییر بکنه. تا اینکه پاشام رفتیم پیش روانشناس، گفتم آقا جان من اصلا از زندگیم لذت نمیبرم، با اینکه درآمدم خوبه، با اوضاعم خوبه. اون موقع کارت و مارت و اینا نبود که پول نقد میدادن. من دقیقاً یادمه یه روز که تو پارکینگ دفتر ماشینا پارک کردم، در عقب ماشین که وا کردم پول ریخت بیرون. یعنی دستمزدم و پاکتی اینجوری پول میگرفتم پرت میکردم رو صندلی عقب. یه روز که این در وا کردم میدم پول ریخت بیرون. ببین چقدر پول داشتم که اصلا نمی‌دونستم باید باهاش چیکار کنم. یه ماشین خیلی خوب خریده بودم، یه ماشین خیلی ساده خریده بودم، مثلا به ظاهرش نگاه می‌کردی لگدم بهش نمی‌زدی که شیشه‌اش دودی بود، تو اون پر پول بود. بعد به روانشناس همه چی رو گفتم من این شکلی اون شکلی، من علاقه. گفت کاری نداره، من شما رو ارجاع میدم پیش پروفسور استعدادیابی ایران، شما برید ببینید استعدادتون چی هستش. هستن رفتم اونجا استعداد دادم، 2 روز ما درگیر تست دادن و آزمون دادن اینا بودیم و گفتم برو یه هفته دیگه میاد که اون بنده خدا الان با سوال فلسفی نکنید که اسم اونو به ما بده، اون الان در حال حاضر از این کارا نمیکنه. گفت رفتیم پیش اونو، گفت برو بیا تستتون نتیجه بهت میدم. ما باشیم رفتیم اونجا و گفتیم آقا ما برای چه کاری خوبیم؟ گفتن تو به درد حسابداری نمیخوری. گفت این رشته تو رو ارضای ذهنی نمیکنه، این رشته تو رو خسته نمیکنه، این رشته تو رو سیر نمیکنه، تو اصلا به درد این کار نمیخوری. تو بهترین کاری که به دردت هستش این هستش که تو کارآگاه خصوصی بشی. مثل پوارو مثلا، تو استعداد بسیار بسیار بالایی تو کارآگاه بازی داری، اصلا عاشق دوز و پلیس بازی هستی و تغییرات رو میفهمی. اینو گفت عجب راست میگه این بنده خدا، من چقدر به نکاتی که میتونم بفهمم ترجمه میکنم اصلا توجه نکرده بودم. گفت اصلا تو علاقه به محاسبات پیچیده و ریاضیات و اینا خیلی نداری، حوصله‌اش اصلا نداری دقت بکنی و روزمره باشه و تکراری باشه و اینا، تو دوست داری آزاد باشی. نه تازه تو کارگاه خصوصی هم باید باشی، یعنی دست تو باید آزاد باشه، دست تو نباید بسته باشه، تو چارچوب نمیری، چارچوب شکنی و خودت دوست داری مطابق سبک و سیاق خودت عمل بکنی و زندگی بکنی. ولی خب چه کاریه، تو نمیتونی کارگاه خوب بشی تو ایران، چون اصلا این فرهنگ سازی نشده و درآمد خوبی نداره. تو الان به عنوان مدیر مالی درآمد خوبی داری، خونه تو برداشتی خریدی توی جنت آباد و ماشین خیلی خوبه تو برداشتی خریدی و داری زندگی تو میکنی، این عاقلانه نیست. گفتم من برای چه کارهای خوب هستم؟ گفت این درجه یکی توش، بعد مثلا در فروش و بازاریابی توانایی خیلی خوبی داریم، بعد در معلمی توانایی خیلی خوبی داری، تو لیدری هم برای تو خیلی خوب هستش که این کارا رو انجام بدیم، ولی تو به درد این کار نمیخوری. من نتیجه این تستا رو مکتوب شدم به من داد، توضیحم به من داد، خیلی جالب بود. من گفت آدم خاص پسندی هستی، ساعت‌ها بنده خدا انرژی گذاشت، وقت گذاشت. اومدم منزل و اینا خیلی ناراحت بودم. گفتم عجب کاری کردیم ما، اون کاری که پدر مادر گفتم اون برهه‌ای که بعد درس می‌خوندیم درس نخوندیم، سوق پیدا کردیم تو کار پدر مادر، رشته همونجا خاندان خانوادگیمون اومدیم جلو، عجب اشتباهی کردیم ما. حالا ما باید بیایم اینو درستش بکنیم. چه شکلی رو درستش بکنیم؟ بهترین کار اینه که عاقلانه ترین کار اینه که ما بیایم بازنشست بشیم. چه شکلی بازنشست بشیم؟ چون من دوام نمیارم 35 سال بخوام کار حسابداری انجام بدم. من بهترین کار اینه که بازنشست بشم. بنده از سن 16-17 سالگی هم کار کردم، یعنی رو پای خودم وایسادم. تقریبا از ساعت 1000 تومان کار حسابداری حسابرسی کردم، مشاور مالی، مالیاتی، بیمه، خدمات مالی، دفتر قانونی نوشتن، اظهارنامه، اینقدر از این کارا کردم حد اندازه نداره. پس دوست داشتم مستقل باشم، دوست داشتم مثلا ماشین که میگیرم خودم بگیرم، پای خودم بیستم. با اینکه استطاعت خانواده بنده خوبه، یعنی من اگه درس میخونم کار نمیکردم واقعا زندگی راحتی انجام میدادم، ولی دوست داشتم رو پای خودم بیستم و استقلال مالیم رو حفظ بکنم. مثلا پدرم مخالف اون ماشین بود که من میخواستم بگیرم و من اون ماشین رو دوست داشتم، یا مخالف این بود که مثلا یه ملک بخرم توی جنت آباد، ولی من اون ملک رو دوست داشتم. مثلا میگفت برو متراژ بالاتر اطراف تهران یه جای خیلی خوب بگی که اگه گوش داده بودم من چقدر برده بودم. یادم خونه ویلایی‌های منطقه 22 رو موقع مفت می‌تونستی بخری. گفتم نه، مثلا آپارتمان تو اینجا بگیرم که الان همه چی مرتب و شسته رفته است. به این استقلال رو دوست داشتم. حالا کاری نداریم که بعضی وقتا گوش به حرف پدر مادر ندیم، ضرر کردیم و برامون نیوردیم که الان داریم اعتراف می‌کنیم، ولی در مجموع هر آنچه داریم به لطف پدر مادره. پیرو این قضیه اومدم یه کلکی زدم، گفتم بردیا تو این کار نیستی، 30 سال بشینی حسابداری کنیم، مالیچی بیاد، حسابرس بیاد، بازرس بیاد، ممیز بیاد، تامین اجتماعی بیاد، مدیر عامل بگه، پرسنل بگه، به همه باید جواب پس بدی. اصلا من همچین اخلاقی ندارم. حتی الان بچه‌ها میان توی دوره آموزشی مثلا میگن آقا این چرا اون چرا توضیح بهشون میدم، ولی وقتی یه خنگ بازی در میاره عصبی میشم.
میگم واقعا سوال فلسفی نپرس دیگه. اصلا از پاسخ دادن این چیزها خوشم نمیاد خیلی. بعد گفتم که خیلی خوب، من اینو درستش میکنم، بیام از علم حسابداریم استفاده بکنم، پاشم برم شرکت بخرم، شرکت میخرم، سهامشو میخرم، اونا چیکار بکنم؟ من درآمد داشته باشم. اومدم تو بازار بورس، سال 91 بود، وارد بازار بورس شدم، رفتم تو وزرا خیابون 24 وزرا کارگزاری بانک پاسارگاد ثبت نام کردم، کد بورسی گرفتم، شروع کردم تمام آموزش‌های بورس رفتم دیدم خب اینا که اصلا کاری نداره، اینا ما در همه تو دانشگاه یاد گرفتیم، مثلا چه کاری شد ما پاشدیم اومدیم پیش اینا. اون موقع هم که تکنیکال نبود که خدا رو شکر ما سر کار بریم، فقط مسائل آموزش بنیادی و صورت‌های مالی شرکت‌ها بود. پا می‌شدم میرفتم خیابون حافظ، اونجا مش پیرمرد و اینا نشسته بودن، اونا هم یک قطره اطلاعات بگو بهت بدن، نه همه خودشون رو می‌زدن گیجی و خلی و سرمایه خودشون رو خوب می‌خریدن، کیف می‌کردن. هیچ کسی نبود آخر به ما یاد بده، خوب یاد بده. واقعا نبود. الان قد بدونید شما در حال حاضر چقدر معلم و مدرس خوب هست و چقدر آموزش راحته، اون موقع نبود. من همه رو رفتم، هر کی ادعا میکرد که مدرس بازار سرمایه است و هر کی یه چیزی حالیش و متوجه میشه، رفتم دانشگاه پیش تمام استادای درجه یکم که ادعای بورس بازی میکردن و سهامدار عمده بودن و درصدی بودن و اینا، رفتم پیشش گفتم استاد یه عدد بذار اینجا، من معلم خصوصی میخوام به من یاد بده. بعضیاشون یاد دادم، بعضیاشون هم نپذیرفتم، بعضیاشون هم یه سری شرایطای دیگه گذاشتن، گفتم مشکل تو پول حل نمیشه، هر کاری بهت میگیم تا 6 ماه انجام میدی، بعد اگه انجام دادی شاگردی میپذیرم. من خیلی زحمت کشیدم اطلاعات بورسیم تکمیل بشه. یکی از استادام گفت هفته دیگه 800 صفحه رو میخونیم یا ارائه میدیم. شرطش این بود. یکی از استادام منو مجبور کرد که راننده خصوصیش بشم تا 6 ماه. هر جا میخواست بره، خودش، خانواده، بچه‌هاش، همه رو بعد می‌آوردن کاراشو انجام میدادم. خلاصه بعضیا با پول واقعا مشکل حل نمیشه. دوست داشته باشن یه سری شرطای دیگه میذارن فقط ببینن چقدر مشتاق یادگیری هستی. من خیلی هزینه کردم تا اینا رو یاد بگیرم که هزینه مادی هم زیاد نبود، هزینه معنوی و فکری بود. فهمیدم بورس بازی چیه. زمان ما پا می‌شدیم یه تو بورس مثلا یه زاگرس بود، یه شبدیس بود و شاراک هم مثلا تا حدودی بود. پی بی 3.5 بود، فولاد مبارکه اصفهان بود، پی بی 3.5 دونی بود. میخوای تکون هم اینا نمیخوردن. اینا سالی یه بار سود سهام میریختن. مثلا فرض کنید شما اگه 100 میلیون تومان میخریدی اینها رو، مثلا سر سال 30 میلیون تومان، 40 میلیون تومان سود سهام به حسابت میریختن. بدترین حالت ممکن 25 میلیون تومان سود سهام به حسابت میریختن. تو اون اتمسفر فکری شما 100 میلیون اگه میذاشی مثلا مؤسسات مالی اعتباری که الان همشون جمع شدن 29% بهت میدادن، 29 میلیون تومان به حسابت واریز میکردن. تورم بود 25%، تورم اینفلیشن یا 20% بود، بین 20 تا 25% بود. افراد بیشتر میرفتن صندوق‌های توی مؤسسات مالی اعتباری و بانک‌ها ارقام بزرگ میذاشتن، سودای خوب میگرفتن. کسی خیلی تو بازار بورس نبود، اصلا کسی نمیدونست چیه. من گفتم آقا من از این که پول بذاری بانک و اینا خوشم نمیاد، این کار پیرمرداست. من از علمم استفاده میکنم، کارخونه خوب میخرم، سود سهام میگیرم. کاری نداره که ما مثلا سالی چقدر مثلا نیاز داریم که خرجمون بشه، مثلا سالی 1 میلیارد تومان. خب اینا تا 4 برابر اونو میتونم بدم. پس من اگه 4 میلیارد تومان سهام بخرم، سالی 1 میلیارد سود سهام میگیرم، ماهی 85 میلیون تومان بازش هستم. تمام هم و غم و هدفم و این گذاشتم که من به این عدده مثلا برسم، مثال فرضی ها، به این عدده برسم و اینکه تمام سهم‌های بازار شروع بکنم به تحلیل کردن. از این ور تحلیل صورت‌های مالی انجام میدادم، از این ور کار میکردم، سهام میخریدم. گفتم اینطوری نمیشه که ما با این فرمونی که داریم میریم 100 سال طول میکشه. ما باید یه کار بکنیم درآمدمون زیاد بشه. چی کار بکنیم؟ شدت خدمات و تعدادش رو ببرم بالا، کیفیتش هم ببرم بالا. خورد اینترنشنال فاینانشال ریپورتینگ استاندارد بین‌المللی گزارشگری مالی الزامی شد. تو ایران 10 نفرم بلد نبودن. من یه تیم تشکیل دادم، اینو یاد گرفتم، شروع کردم پروژه گرفتن، وحشتناک 200 تومن، 300 تومن، 400 تومن، 500 تومن درآمد رو هر پروژه برام درست شد. سریع سبد سهام خوب درست کردم، 5 برابر درآمد کارمندیم که سقف حقوق ما اون سال بود، 5 برابر سود سهام درست کردم. گفتم خب گله خوشگلی، خیلی خوشحال شدم از حضور محترمتون، با اجازهتون شب بخیر، خدا نگهدار. که سازمانی که کار میکردن گفتن آقا تو دیوانه‌ای، همه عاشق اینم بیان تو این سازمان، تو ماشین در اختیارت، ویلا در اختیارت گذاشتیم، ملک مصرفی سازمانی بهت دادیم،
پرسنل در اختیارت، تو این سنت 2 سال دیگه مدیر عاملت می‌کنیم، هیئت مدیریت می‌کنیم، فلان می‌کنیم، بهمات می‌کنیم. گفتم آقا من نه دنبال پستم، نه دنبال کارم، نه دنبال فلانم، من فقط می‌خوام بازنشست بشم. 28 سالگی بازنشست شدم، هیچ کاری هم دیگه نکردم و گفتم دست به 38 سال دست به سیاه‌سفیدم نمیزنم. قرار بود 30 سالگی بازنشست شم. خوردم به نوسانات طلا و اینا. تو سالهای 97 و 96 من ویلاسازی تو شمالم کرده بودم. یک مرتبه 2 سال زودتر بازنشست شدم. هیچ کاری نمی‌کردم. صبح تا شب کیف زندگیمو می‌کردم، میرفتم باشگاه، میرفتم ورزش، میرفتم با خانواده مسافرت و لذت زندگیمو می‌بردم. فقط بورس بازی می‌کردم، تحلیل صورت‌های مالی، لپتاپ و اینترنت، بعد سلام نامه تمام. ارتباطم با همه قطع کردم. گفتم هیچ رابطه کاری نیاز ندارم، ریخت هیچ کم نمی‌خوام ببینم. اینقدر این مدت اذیت شدم و خسته شدم، حرف بیخود شنیدم و سر یه مرخصی ابرو انداخت و کج کرد و بد اخلاقی کرد. آقا اجازه هفته دوم ما میایم نمیایم، باید بیاین، نه اصلا حالم از این حرفا. گفتم آقا من فقط چی میخوام؟ فاینانشیال فریدام، آزادی مالی، استقلال و آزادی مالی میخوام. فاینانشیال فریدام. تمام کتابای آدمای موفق تو دنیا و تو کشور خودمون خوندم، همه رو. یه اصلا میگی تونی رابینز، تمام کتاباشو خوندم. رابرت کیوساکی، تمام کتاباشو خوندم. این یارو قورباغه قورت بده، تمام کتاباشو خوندم. برایان تریسی، تمام کتاب. هر کی ادعای موفقیت تو دنیا و کشور میکرد نشستم بخوندم ببینم اینا چی میگن. سبک خودم رو اختراع کردم. گفتم آقا متد تو چیه؟ فاندامنتال اینوستینگ سیستم، سیستم معاملاتی FIS. این سیستم معاملاتی چی میگه؟ این چقدر کم رنگه. سیستم معاملاتی FIS چی میگه؟ میگه آقا یه کارخونه پیدا کن، پولی که اینجا میذاری رو زیر 4 سال به تو برگردونه و سلام نامه تمام. هیچی دیگه برات مهم نباشه. پولی که میذاری رو زیر 4 سال، مثلا 3 ساله برگردونه. یه سهام داشته باشی که رسما رایگان برات افتاده باشه و پولی بابتش نداده باشی. این سهامه که رایگان برات افتاده و پولی بابتش ندادی تا ابد نگه دار، هر سال سود سهام بگیر. سود سهامت هم 5 برابر حقوق کارمندی باشه، انگار که داری کار میکنی یه جای خیلی خوب. 5 برابرش عالیه دیگه. صبح تا شب لذت زندگی رو بگیر. مادرم خیلی به من اصرار داشت ارتباطتو با دانشگاه قطع نکن. من سال 93 استاد دانشگاه بودم. گفتم چشم مادر، به خاطر فرمایشات شما هفته یه روز من دانشگاه تدریسمو انجام میدم. هفته یه روز 2 ساعت میرفتم دانشگاه تدریس میکردم که هنوزه این رسم برای من مونده. دانشگاه آزاد، شبانه، پردیس خودگردان، پردیس دیگرانگردان، نصف شب، روزانه، علمی کاربردی، پیام نور، همه جا تدریس کردم. همه جا. آدم دانشگاهی هستم، هم دانشجویی کردم دانشگاه سرسری، هم استادی کردم تو همه دانشگاه کشور. تهران و اطراف تهران دانشگاه نمونده تدریس نکرده باشم. سابقه تدریس بالای 10 سال دارم. چون عشقم بود دیگه. یادم اومده بود که آقا من علاقه دارم و استعداد به آموزش هم دارم و معلمی در خونمه. هفته یه روز میرفتم دانشگاه تدریس میکردم، از زندگی زیبام لذت میبردم، دنبال این سهما بودم. میگفتم آقا من اگه 1 میلیارد تومان دارم میذارم، این سال اول مثلا 200 میلیون به من سود بده، سال بعدی 400 میلیون بده، سال بعدی 600 میلیون بده. خب سال سوم پولمو برداشتم، سال بعدیش 800 میلیون میده. همین یه کارخونم مثلا ماهی برام داره 70 تومان درآمد ایجاد میکنه. کارخونه بعدی 1 میلیارد خریدم، این یکی سال اول 150 میلیون میده، سال دوم 350 میلیون میده، سال سوم 550 بده. 3 ساله پول رایگان شده، ولش کن. سال بعدیش میفته مثلا 700 تومان، اینم ماهی 60 تومان درآمد برات ایجاد میکنه. برو کارخونه بعدی. 1 میلیارد یکی رو خریدیم. یعنی خلاف جهت آن چیزی که شما تو جامعه میشنوی که همه بورس فراریان، من فقط تو بورس بودم و اتفاقا هر چی سود از بورس کشیدم بیرون، بردم زمین خریدم، ملک خریدم، فلان کردم، همه رو اشتباه کردم. الان به شما میگم چرا؟ چون بابا تخصص تو این بود. برای چی رفتی تو زمین بازی که بازی تو نبود؟ بله ویلاسازی تا سال 97 تا با شمال خوب بود، هر 6 ماه 100% بازدهی میداد. 98 دیگه به درد نمیخورد، دیگه نباید ادامه بدی. برای چی داری ادامه میدی؟ تو اصلا بازنشسته شده، این چه کاریه؟ تخصص تو همینه، زمین بازی تو همینه، اصلا چه کاریه داره این کار؟ تلخی عمر بشر حاصل بی تجربگی است. بالاخره جوانی و خامی و اشتباهات که انجام کردم. و الان من به شما صادقانه میگم هر چقدر بورس کشیدم بیرون، رفتم دارای فیزیکی خریدم، اشتباه کردم.
اصلا همش بعدم این تو میمون. ما 2 سالم که عقب افتاده بودیم از هر چیزی، سال سوم همه رو گرفته بودیم. چون کارخونه خوب داره بزرگ میشه، ذات سهام اینه، میتونه بزرگ بشه، هی بزرگ بشه، هی بزرگ بشه. مثل سکه نیستش که ثابت باشه که. کارخونه خوب میتونه بزرگ بشه. اگه کارخونت بزرگ شده قیمت سهامت کوچیک شده، فرصته. تلخی عمر بشر حاصل بی تجربگی است. دوزاریم سریع افتاد، دارایی‌های فیزیکی من تو همه بازارا بودم، نقره، طلا، زمین، ساختمون سازی، ویلا سازی و سهام. خودرو هم همیشه برای عشقم بوده، اصلا بحث پول و مادیاتش اینا نبوده، عشق و دلی معامله کردیم، خریدیم، استفاده کردیم، بعدم معامله کردیم رفته. الانش هم همینجوریه. اصلا هیچ موقع من این مش آهن شلنگ و سرمایه نمیدونم. ولی هر کاری بهتون میگم، مثلا میگم نقره خوبه، طلا خوبه، همه‌شو انجام دادم. چه فیزیکی باشه، چه تو بستر بورس باشه. مثلا میگم زمین خوبه، همه مدلشو انجام دادم. میگم ویلا مثلا خوبه برای مصرف زمان، همه مدلش. مثلا الان اگه به من بگی آقا ویلا بخر، نمیخرم. الان چند تا دارم ولی از نظر بنده هتل رفتن عاقلانه تره، چون هزینه نگهداریش بالاست. یکی میخواد پاکار باشه، من نیستم. من فقط عاشق اینم لپتاپ و اینترنت باشه، بشم شرکت تحلیل کنم، سود سهام میگیرم اش کنم. از نظر بنده خرید دارایی فیزیکی به جز ملک مصرفی و ماشین شخصی اصلا مواقعش اشتباهه. فقط باید بری خدمات استفاده کنی، هتل هست کیف کن. همه چیه که نباید مالک باشی لذت ببری، که مثلا ابرار رو میخوای مالک باشی از ابرار لذت ببری. مثلا میگه آی کور ما برداریم بخریم تا ازش لذت ببریم، یا مثلا حتما باید بدی 3000 باغ بگیری تا درخت رو لذت ببری. رابطه‌ای بین لذت بردن و مالکیت وجود نداره. این رابطه تو ذهن تو جمعش کن بره. خط ارث و تمت رو مشخص کن، اتفاقا سبکبال باش و اتفاقا دنبال این باش که خدمات استفاده کنی، حال بکنی، چرخش گردش ایجاد بکنی. تمرکز رو روی این گذاشتم، یک، سود سهامی که میگیرم هر سال نسبت سال دیگه تورم و پوشش بده. دو، رشد سرمایه تورم و پوشش بده. پس اومدم چیکار کردم؟ الان آموزشام همین شکلی دیگه. میگم عزیزان دلم دنبال سهامی باشید که بازه دلاری بده، از طلا طلاتر باشه. پورتفولیوی سرمایه‌گذاری نقره، طلا، زمین، سهام عالیه. زمین تو شمال خیلی خوبه. خب اینه که اینو داریم آموزش میدیم. حالا چرا؟ سر اینکه ما 2 تا دانشجو اومدن به بنده اصرار که آقا تو بیا افزایش سرمایه آموزش بده، چون آموزش افزایش سرمایه تو بازار بورس ایران نیست، همین الانش هم نیست. سال 99 نبوده، الانش هم نیست، خیلی بامزه است. گفتم بچه‌ها من بازنشستم، حوصله ندارم، میام یه افزایش سرمایه آموزش میدم و میذارم میرم. گفتم باش، تو به دوره آموزشی افزایش سرمایه آموزش بده و بعد تمامش کن برو. گفتم ما سرمایه نداریم استاد، خودت بیا همه کارش انجام بده، ولی صفر تا صدش با ما این دانشگاه بیا درس بده، برو خیالت راحت. گفتم چشم. آقا ما این دوره آموزش افزایش سرمایه دادیم، 250 نفر دانشگاه اومدن بچه‌ها آموزش دیدن، خیلی استقبال کردن. گفتن تو رو خدا آموزش بورس هم به ما بده. ما اومدیم آموزش سیستم معاملاتی خودمون هم شروع کردیم به دادن. خوردیم به سالای همین تورم و مورم و این حرفا، آموزش دلار و طلا و نقره هم تو دستور کارمون گذاشتیم که الان 5 سال از نقره 17 میلیون تومان گفتیم آقا نقره طلا اونم آموزش دستور کار گذاشتیم. بعضی هم گفتن آقا حسابداری یاد بده، ما بریم سر کار، یه دوره آموزش حسابداری هم دادیم. بعد این دانشپذیران نازنین ما انقدر لطف و محبت داشتن، پروردگار چشم دل منو روشن کرد. گویا نادون تو همه عمر زندگی دنبال خودت بودی، دنبال قطع ارتباط بودی، تنهایی بودی، ثروتی که داشتی ثروت دانشت بود. این دانش و آگاهی که من به تو یاد دادم، تو رفتی خودتو بازنشست کردی، خودت برای خودت خوردی و کیف کردی و رفتی. نه کاری به جامعه داشتی که راجع به بورس چی میگه، نه کاری به اتمسفر فکری داشتی، فقط خودت لذت بردی. تو باید این دانش و آگاهی تجربه رو بیای به دیگران بدی. این وظیفه توئه، این رسالت توئه. من عاشق دانشجوام شدم و عاشق تدریس شدم. اصلا الان صبح تا شب راجع به همین 4 تا داریم آموزش میدیم. هی میگیم تحلیل طلا، دلار، نقره اینطوریه، کسایی که میخوان به حسابداری کار کنن این شکلیه، افزایش سرمایه شرکت‌ها و مستر فایز. به جرئت بهتون بگم مرجع تخصصی آموزش افزایش سرمایه تو کشوریم که تو گوگل و هوش مصنوعی هم پیدا نمی‌کنی. چون این چیزا پیچیده است. به جرئت بهت بگم مطالب آموزشی که تو این دوره آموزشی می‌بینی شما در سطح دانشگاه‌ها هم ملاحظه نمی‌کنی، چه برسه به سطح دوره‌های آموزشی که در فضای عمومی در حال انتشاره. یعنی یه آموزش درجه 1 با یه پشتیبانی درجه 1 در خدمت شما نازنینان هستیم و واقعا عشق می‌کنم که مردم می‌بینم خوشحالم، موفقن.
الان عشق من اینه که شما نازنینا میاید اینجا انگیزه میگیرید، امید میگیرید، هدف میذارید، به 1 میلیارد اول که ساخته میرسید و بیس موفقیتتون ساخته میشه. اینه که این کار شده کار دل، گناه منم نیست، تقصیر دله، هم عشق میکنم باهاتون. کسایی که دنبال آموزش هم میان اینجا آموزش میبینن عشق میکنن، کسایی که دنبال آموزش نیستن اینجا به دردشون نمیخوره، چون هیچ کاری به جز آموزش انجام نمیدم، چون نیاز به انجامش کاری ندارم. نه با کسی همکاری میکنم، نه با کسی مشارکت میکنم، نه تاجرم، نه طلا فروشم، نه نقره فروشم، نه زمین فروشم، نه هیچی. یه معلم هستم که بازنشستم. دوست داری این کاری که کردم و دارم آموزش میدم و خودم انجام میدم بهت یاد میدم. 150 ساعت هم باید آموزش ببینی، 6 ماه تا 1 سال هم هست. بهت بگم مسخره بازی هم نیست. یعنی فکر نکن که مثلا همین که این ساده است این باید دلاری بازی بده، طلایی بازی بده، این مثلا ساده است. نه، 80 تا متغیر باید یاد بگیری، ارزیابی ارزش گذاری بکنی. حرف منطقی هم بهت میزنم، خارج از چارچوب منطق و عقل و چیزی که به زندگی بخوره و درست باشه هیچ حرفی نمیزنم. حرف ببین درست حسابی، من از این چی گوشم پره که پاشی بری کلاس بگی از اینجا یا میریزه یا میره بالا. یعنی فقط دلم میخواد که برخورد فیزیکی کنم. باید به من بگی از اینجا این میاد پایین یا میره بالا. 90% احتمال باید درست بدی. این که یا میره بالا یا میاد پایین، اینا حرف بیخوده. این نشون بده خودت هم 10 تومن هم اینتون نذاشتی. من میخوام میلیاردی سرمایه گذاری کنم بازنشست بشم. این مسخره بازی ها رو پول پای این حرفا من میلیاردی نمیدم. یا میره بالا یا میاد پایین، چنگال انرون افتاده اونجاش این شکلی میشه اونجا. این حرفا رو به خورد من نده. طرف اومده 100 میلیارد 500 میلیارد 600 میلیارد رفته یه عمری ساختمون سازی کرده، خسته شده میخواد بازنشسته بشه. حرف باید درست بزنین که طرف 1000 میلیارد و 10000 میلیاردش هم بتونه پاش بذاره. حرف بیخود و الکی پرت و پلا و خارج از زندگی عادی و یه چیزی که تو دنیای موهوم معامله‌گری و تریدر و فلان و بیسان این حرفا نیست. باید با منطق زندگی بخونه، عقل و منطق داشته باشه. یه شرکت غیر بورسی هم باید بتونی بخری، بورسی هم هست باید بتونی بخری، ارز اولی هم هست باید بتونی بخری. نه اینکه آقا این تازه اومده ما نمیدونیم چه خبره، اجازه بدید 3 سال بگذره روند بگیره ما بتونیم تحلیل کنیم. این حرفا رو اصلا پیش من نزن. باید اصلا خارج از بورس من میخوام برم با یکی مغازه شریک بشم، باید به من بگی. پس تخصص بنده سرمایه گذاریه. کار بنده اینه که پیدا کنم کی عاشق کارشه، داره خدمت خوب میکنه، پولو بهش بذارم کنارش، باهاش شریک بشم. اون میدوه، منم به نسبت پولم با اون میدوام، دوتایی با هم دیگه اندازه شکمی که گذاشتیم اونجا میخوریم. این کار ماست. تو تمام شرایط بازارم هستم. چون وقتی بازار ریسک داره ارزون فرصت‌های عالی میده، وقتی این بازار خوب مثبت فرصت‌های عالی میده. چون تخصص این کار انجام میدم همیشه بازار 2 برابر تورم بوده. همیشه. یعنی طبق این سیستم معاملاتی شما 2 برابر تورم میتونی بازدهی کسب کنی و اگه آموزش‌ها رو گوش بدی تا 7 سال بازنشست میشی. مسیر ثروتساز رو میخونی، مستر فایس و FLM رو هم میخونی. FLM معامله گریه. خیلی ها بحث روانشناسی معاملات ایراد دارن. FLM دوره معامله گری مونه، اینم مستر فایس دوره تحلیل گری مونه، اینم مسیر ثروتسازه. اصلا به حسابداری هم در موفقیت اینجا کار نداری. مگر رشته غیر حسابداریه، حتما باید حسابداری بخونی بری سر کار درآمد داشته باشه. که درآمد تو داری و اصلا نیاز نداره، این به تو خدمت کرد. این چه رفتاری بود تو با این داشتی؟ حالا که خدمت شرکت تو باید ایلیکتری رفتار کنی. من از این ماژیک در جلوی شما معذرت خواهی میکنم و اینو با احترام میذارم اینجا. بنابراین این به این صورت هستش که شما مستر فایس دوره آموزش تحلیلگریه، FLM برای معامله‌گری، این دوتا رو باید همزمان با هم دیگه بخونی. یه مسیر ثروتساز هم میخونی که چارچوبت بسته میشه. اینو اول میخونی، بعد این دوتا رو همزمان با هم میخونی، تمام. 6 ماه تا 1 سال هم زحمت میکشی. تمام این ویدیو هم ضبط شده است. یه کانال جامع بر سیستم داریم، 6 ماه اینجا رایگانه، یه کانال هم این داره تا ابد که من زنده هستم رایگانه. پشتیبانی هم توسط بنده و تیم نازنینمه. یه مجموعه آموزشی دلی هم هستیم. ما نه تبلیغات میکنیم، نه با کسی همکاری میکنیم، نه دنبال تبلیغات گسترده ایم، نه دنبال جذب دانشجوی گسترده ایم. چرا؟ چون پشتیبانی توسط بنده و تیم نازنینه با کیفیتی که میخوام. عین دانشگاه پیش نیاز داره پاس میکنی، ته آموزش عین کانال تحلیل و بررسی رو درصد انجام میدی. عین دانشگاه. از عددخوانی بهت آموزش میدم تا فارغ التحصیلی توی مستر میشی دیگه. مستر یعنی چی؟ یعنی که طرف استاد شده دیگه هر محفلی بحث بورس باشه، هر کسی هر پست و مقامی با ادعای بورس بکنه، حرفی برای گفتن داری که تشتکش میپره.
بسیار باسواد میشی، سبک خودم زمین بازی تو انتخاب میکنی، 750 تا شرکت رو میریزی رو خطکش و ترازو، 200 تا میاد، 20 تا میاد، 10 تا میاد، 5 تا میاد، رو همونا بازی میکنی. اینا رفتن بیرون، اونا اومدن داخل، هی تغییر میکنه اینا و سختی کارت همینه. حالا توی سند تصمیم اشتباه گرفته، به خاک نشسته، به فدای سرت، این مؤدبانشه. میری سراغ صنعتی که اوضاعش خوبه، یه تصمیم خوب برای صنعتی که اوضاعش خوب شده، عالی شده، استفاده میکنی. نه دنبال غر زدنم، نه گردن کسی انداختنم، نه بازیگر و پول بیهوش و پول باهوش و از اینا. اینقدر شنیدم که این ثبت بازی موقتی خبر خوب داره، رانتی داره، اینقدر از اینا شنیدم گوشم پره. حرف بی اساس و دشمن فرضی درست کن و این بحثا من ندارم. منطق مالی 2 تا 4 تا یا میفهمیم یا نمیفهمیم. فهمیدیم انجام میدیم، نفهمیدیم حذفش میکنیم. دنبال شرکت ورشکسته و به خاک نشسته و زیان انباشته و ماده 141 داشته و این چیزا هم بنده نیستم. کف تاریخی شه، سقف نمیدونم کجاشه، ستاره صبحگاهی پیدا شده، ابر کم و بارونی شده نیستم. آدم مالی چیه منطقی هستم. بنده علممو زنده کردم و از علم و تخصصم در تحلیلگری استفاده کردم و بازنشسته شدم. SMS سود سهام بیاد 3 ساله به پایین الان رایگان بکنه، به درد من میخوره، نیاد به درد من نمیخوره. سرمایه من بعد از 3 سال باید بالای طلا و دلار وایساده باشه، ولی به درد من نمیخوره. سودی که میگیرم هر سال باید تورم پوشش بده، ولی به درد من نمیخوره. پس خطکش و استانداردها سختگیرانه است. پس هر شرکتی رد میشه. واقعا یه 10 12 تا 20 حالا 50 تا 60 تا 70 تا بسته بازارش گلچینش میمونه برات. اونا رو هی باید عوض بکنی، چون هی دارن تصمیمات رو عوض میکنن. هی بودجه میاد، تصمیم برای صنایع میشه، هی محدود میشه، آزاد میشه، دستوری میشه، غیر دستوری میشه. اصلا برات مهم نباشه. هر کی تصمیم دلش خواست بگیره، فقط واسایش رو بررسی میکنی. درست بود نگه می‌داری، بد بود سری میدی میره یکی که خوبه. چون هزینه جابجایی اینجا کلا 1.5%. پس اصلا نه تصمیم کسی برات مهمه، نه اینکه بر سر چه صنعتی چه اتفاقی داره میفته برات مهمه. نه اینکه چه اتفاقی برای چه شرکتی داره میفته برات مهمه. فقط باید مهم باشه اوضاعی کی خوبه با اون شریک باشی، همین. حالا تا الان خوب بوده دیگه خوب نیست، خب اینم فدای سرم، اینم مؤدبانشه. که این غیر مؤدبانش خیلی قشنگتر مفهومو منتقل میکنه. بعد میری سراغ یه کسی که اوضاعش خوبه، تموم شد و رفت. کیف میکنیم، یه دکمه میزنیم، صبر میکنیم، هر سال به حسابت واریز میشه و لذت میبریم. اما برای اینکه یه دکمه بزنی بخری، یه دکمه بزنی بفروشی، پشتش باید بشینی فکر کنی. نه محاسبات ریاضی پیچیده داره، فقط ماشین حساب، ضرب و تقسیم و جمع و منها نیاز داری. یه ماشین حساب شارپ نیاز داری که این الان 1 میلیون خورده یه لپتاپ نیاز داری که تقریبا 15-20 میلیون تومان کارت رو راه میندازه، چون اصلا کار خاصی نمیخوای انجام بدی. تهش فوقش اکسل بخوای بری و یه سایت مثلا TZMC رو بخوای باز کنی با کدال و همین. یه کاغذ خودکار نیاز داری که اینم 200,000 تومان بیشتر نمیشه. دوره آموزشی ما هم بسیار بسیار ارزان قیمت گذاشتیم، چون معلمی و زی مجموعه آموزش پرورش هستیم. نرخ‌های دوره آموزشی ما دقیقاً منطبق با آموزش پرورشه، بنا به ساعت آموزش ضرب در نرخ آموزشی شده و منطبق با آموزش پرورش کشور عزیزمونه. برای همین قیمت هامون یه مقدار با جامعه و اینها نمیخونه، با تورم اینا، که من حالا مشکلی ندارم باش، چون اصلا برام مهم نیستش که اینجا اصلا سود میده یا سود نمیده، ضرر میشه چی میشه. ما اینجا هم همیشه هستیم، نه حسابدار داریم، نه بیزینسمنیم، نه مارکتینگ نمیدونم عجیب غریبی داریم، نه تبلیغات میکنیم، نه هیچ. هر کسی لطفش ما رو به کسی معرفی کرده دوست ما بوده، عزیز دل ما بوده و محبت و لطف داشته. ما هیچ موقع نه تبلیغات کردیم، نه میکنیم، نه خواهیم کرد. و از سال 99 تا به امروز که هر سال شاهد جذب دانشجوی جدید هستیم، همه به لطف خود بچه‌هاست که به دوستان آشنایانشون گفتن. و من خواهش میکنم ما رو به کسی معرفی کنید که واقعا دنبال یادگیریه، نه دنبال چیز دیگه. چون هیچ همکاری در هیچ زمینه‌ای با هیچ کسی، با هیچ شرکتی نخواهم داشت. هیچ کجا معرفی نمی‌کنم، هیچ کجا هم به هیچ کسی معرفی نمی‌کنم. هیچ کسی هم به هیچ کسی وصل نمی‌کنم. آقای خسروانی روانی مبانی نچسبونی به ما، هیچ انگیزه‌ای بجز آموزش نداره و دست به سیاه‌سفید نمیزنه. درست شد؟ پس فقط از من آموزش میخوای. منم درجه 1 اینو تقدیمت میکنم. یه تیم درجه 1 رو دارم، پرسنل بسیار نازنین و دوست داشتنی، هممون اینجا با هم رفیقیم. من همه جام هستم، تو پشتیبانی گفتینو، تو واتساپ، تو دایرکت ها، توی کامنت ها، توی یوتیوب، توی آپارات، توی پشتیبانی تلگرام،
توی سایت هر کجا بری من هستم. چرا؟ چون استعدادم کارآقا بودنه. هر کدومتون هم مشکلی توی این مجموعه خوردید، دلی ما مؤدبانه خط ادب و احترام اینجا خط قرمز ماست. تنها کسی که از این دوره محروم شده ادب و احترام رعایت نکرده. اونو رعایت بکنی تا ابد از این خدمات استفاده کن. هیچ محدودیتی تو دوره ها نداری، هیچ محدودیتی هم پشتیبانی نداری. چوب معلمم برات خوبه. گهگاه نوجوانا جوونا رو از چیزشون میخوام سخبشون میگم برای موفقیت خودتونه، چون همتون رو من واقعا دوست دارم و این کار رو به عشق و رسالت و وظیفه‌ام نزد پروردگارم میدونم. تا زمانی که زنده باشم و این کیفیت رو بتونم ارائه بدم خدمت رسانی میکنم. نتونم این کیفیتی که دوست دارم ارائه بدم 4 گوشه رینگو میبوسم و نتیجه آموزشامو در عزیزانی که افتخار داشتم تا به این ثانیه خدمت رسانی کردم خواهید دید. بنده فرهنگ سرمایه‌گذاری در بورس کشور رو تسهیل بخشیدم، بهتر کردم، درست‌تر کردم و نقش مهمی در تخصیص منابع در این بازار داشتم و کارم رو درست، علمی و منطقی، صادقانه، خالصانه انجام دادم. امیدوارم روزی روزگاری برسه که در حال حاضر در بازار بورس ما 230,000 نفر فعالیت میکنم. میدونم به زودی به 23 میلیون نفر میرسه و اونجاست که اینم ببین باز همون کار زشت رو با این دوباره تکرار کردی. حتی این بچه دیگه عمرشو کرده، خدمتشو کرده و دیگه نمیشه. اونجاست که نقش آموزش بیشتر میشه. تا به امروز قریب به 80 تا مدرس هم پرورش دادیم، یاد دادیم و الان دارن تدریس میکنن و من از این بابت بسیار بسیار خوشحالم. خیلی جالبه که ما یه سری دانشجو داریم که الان پیج فعالیت هاشون و گستره فعالیتشون اما بیشتر چون اومدن تبلیغات رو اینا کردن. ولی من خیلی خوشحالم. فقط بچه بهش گفتم تو پشتیبانی نمی‌کنی، من از این کار ناراحتم که واقعا نمیتونم استاد. حالا ایراد نره، بالاخره هر کسی سبک خودش انجام میده. ما در خدمت شما باشیم. در سایت مجموعه آموزشی رست تنها بستر ثبت نامی هستش که در خدمت شما نازنینان هستیم. شعبه داشته باشیم، نمایندگی داشته باشیم، اهل این کارام نیستم و نخواهم کرد. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. با خدا باشید. تمام عرایزم دلی و صادقانه بود. امیدوارم شما در عنفوان نوجوانی در مسیری باشید که عاشقش هستید، نه نیاز به تغییر داشته باشه. اگر هم در مسیری هستید که نیاز به تغییر داره، بسم الله. اگر دوست داری یه درآمد غیر فعال داشته باشی، بازنشستگی زودتر داشته باشی، به خاطر عشقت کار کنی نه به خاطر پول، بسم الله. تا زمانی که نرخ تورم، تا زمانی که نرخ سپرده بانکی این دو رقمیه، این داستان وجود داره. نرخ سپرده بانکی یا نرخ تورم تک نرخی بشه، این بازی که دارم بهت میگم دیگه وجود نداره. خیام میگه یک چند در این بساط بازی کردیم، رفتیم به صندوق عدم یک باز. تا زمانی که نرخ تورم و نرخ سپرده بانکی تک نرخی نشده از این فرصت استفاده کن، وگرنه بازی عوض میشه، باید بری رو مدل های دیگه. اون موقع چی میشه؟ سرمایه انقدر رشد کرده که دیگه سود سهام نیاز نداری. ولی اگه اون موقع بخوای واردش بشی دیگه چگی؟ چون این کاری که بنده بهت گفتم هیچ کجای دنیا نمیتونی انجام بدی. تو کشور ما هم قطعا موقتیه. عزیز دلمی، خدا یار و یاورت باشه. هر چی که میخوای از خودش بخوای، خودش تمام مخلوقاتش رو به دستور خودش در خدمت شما میذاره تا به مراد دلت برسی. عزیز دلمی، خدا نگهدار.